وقت بخیر به هنرجوهای نازنین. امروز قراره با هم آموزش بافت این پترن بسیار زیبا رو داشته باشیم که بافت ما از 38 رج تشکیل شده. به همراه نقشه هستش. رج به رج با هم میبافیم. این قسمت روی کار هستش و این قسمت پشت کار هستش و بافت ما بعد از اینکه 38 رج کامل شد دوباره از رج 1 شروع میشه. تعداد دونه‌ای هم که باید براش در نظر بگیرید باید مضربی از 36 باشه. من دوباره داخل آموزش توضیح دادم و اینکه اگر همینجوری وارد کانالم شدید حتما کلید سابسکرایب رو فعال کن، عضو کانالم شو تا دسترسی به همه آموزش ها رو داشته باشی. بریم با هم آموزشش رو ببینیم. اگر از آموزش خوشت اومد در انتها لایک و کامنت فراموش نشه. برای بافت این پترن تعداد دونه‌ای که ما باید سر بندازیم باید مضربی از 36 باشه، یعنی 36 تا 36 تا 36 تا مدل ما تکرار میشه و من 2 تا دونه برای ابتدا و انتهای کار برای حاشیه در نظر گرفتم. شما حتی میتونید تعداد دونه به رو برای حاشیه برای دو طرف یکسان در نظر بگیرید، مثلا 3 تا 4 تا 5 تا هر تعدادی که میخواید. منتها من نخواستم که براش حاشیه در نظر بگیرم. در نقشه خطوط افقی یعنی به این شکل میشه به رو و خطوط عمودی یعنی از بالا به پایین میشه به زیر و خطوط قرمزی رو که میبینید یعنی جابجایی. من در رج اول اومدم یه رج کامل به رو بافتم، چون از رج 1 جابجایی داریم خواستم دونه هام راحت تر جابجا بشه. میام دونه حاشیه رو بر میدارم، میرسم به 4 تای اول، میام دونه رو رو یعنی دونه 4م تکی از پشت میگیرم و این 3 تا دونه رو که باید به زیر ببافم به این شکل میارم سر میل. اول دونه رو رو میبافم، و حالا 3 تا دونه به زیر، 1 2 و 3. حالا 6 تا دونه باید به رو ببافم، 1 2 3 4 5 و 6. دوباره میرسم به این 4 تا دونه، میام این 3 تا رو به این شکل باید از زیر بافته بشن به این شکل جلو میگیرم و این یه دونه از پشت که باید به رو بافته بشه. پس میام 1 2 3 تا دونه به زیر و این یه دونه به رو. دوباره میرسم به این 4 تا، میام دونه آخر از این 4 تا رو از پشت میگیرم یه دونه و این 3 تا دونه رو از جلو و میارم این دونه تک رو روی میل. اول دونه به رو رو بافته میشه به این شکل و بعد 3 تا دونه به زیر، 1 2 و 3. دوباره این 4 تا رو داریم، میام اول این 3 تا دونه رو به این شکل و این دونه اول رو تک رو از پشت میگیرم میارم سر میل و میبافم، 1 2 و 3 و حالا این یه دونه به رو. حالا دوباره این 4 تا میام دونه رو از پشت و این 3 تا از جلو به این شکل میارم سر میل، این دونه به رو و این 3 تا دونه به زیر، 2 و 3.
حالا 6 تا دونه به رو. 1 2 3 4 5 و 6. دوباره رسیدم این به 4 تای آخر. اول میام این 3 تا رو به این شکل از جلو میگیرم و این یه دونه اول که میخوام به رو ببافم رو از پشت میگیرم. میارم سر. اول 3 تا دونه به زیر. 1 2 و 3. این یه دونه به رو و این هم که دونه حاشیه. به این شکل. رج پشت کار یا رج های زوج ما دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. پس به این شکل هر دونه مثل خودش. دونه رو به رو، دونه زیر به زیر. پس من دیگه رج های زوج رو نمی بافم و فقط رج های فرد، چون دیگه مشخصه هر دونه شکل خودش بافته میشه. رو، ببینید الان دونه ها به روه، من به رو می بافم به این شکل. حالا دونه به زیره، به زیر می بافم. دوباره دونه به روه، به رو می بافم و دونه به زیر، به زیر. به این شکل. این هم دونه به رو و این هم دونه به زیر و این هم که دونه حاشیه. و کار به این شکل پشت کار. در رج 3 دونه حاشیه رو بر می دارم و یه دونه به رو می بافم. دوباره جابجایی داریم و روی این 4 تا میام دونه رو رو از پشت میخوام بیارم این ور. پس به این شکل میگیرم از پشت و این 3 تا دونه از جلو میارم سر میل و یه دونه به رو و حالا 1 2 و 3. حالا 4 تا دونه به رو میبافم. 1 2 3 و 4. حالا از این 4 تا من میخوام دونه رو بره این ور. پس میام این 3 تا دونه رو به این شکل از زیر میگیرم از جلو و این دونه رو از پشت میارم به این شکل سر میل. 1 2 و 3 و این دونه رو. حالا 2 تا دونه به رو میبافم. 1 2. حالا میرسم به این 4 تا. این 6 تا. این 6 تا رو باید کامل به زیر ببافم. پس 1 2 3 4 5 و 6. 6 تا دونه به زیر. حالا 2 تا دونه به رو. حالا یه دونه رو باید بیاد این قسمت. پس میام این یه دونه رو رو از پشت میگیرم میخواد بیاد این ور و این 3 تا دونه رو از جلو که به زیر هستش میارم این قسمت رو سر میل. این دونه به رو بافته میشه و 1 2 3. 3 تا دونه به زیر. حالا 4 تا دونه به رو باید ببافم. 1 2 3 4. دوباره ما جابجایی داریم. میخوایم این رو بیاد این سمت چپ. پس این 3 تا دونه رو از جلو میگیرم و این یه دونه رو از پشت به این شکل میارم. این 3 تا دونه رو از جلو سر میل و حالا 1 2 و این سومی زیر. حالا
این یه دونه رو، یه دونه رو هم که اینجا باید ببافیم و این هم دونه حاشیه و کار به این شکل در میاد. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. خب درجه 5 دونه حاشیه رو برمیدارم و 2 تا دونه به رو میبافم. حالا از این 4 تا این دونه رو ما باید از پشت بگیریم و این 3 تا دونه رو از جلو میارم این قسمت و این یه دونه به رو و 1 2 و 3 به این شکل. 3 تا دونه به زیر، دوباره 2 تا دونه به رو. حالا از این 4 تا من اول این 3 تا رو از جلو میگیرم و این یه دونه رو از پشت به این شکل میارم سر میل. 1 2 و 3 این یه دونه رو رو میبافم. حالا باید 3 تا دونه به رو ببافم. 1 2 3 دوباره این 6 تا زیر. 1 2 3 4 5 و 6 دوباره 3 تا دونه به رو دارم. این رو اشتباه بافتم، میام درستش میکنم. خب 3 تا دونه به رو. حالا از این 4 تا میام این یه دونه رو از پشت میگیرم و این 3 تا از جلو میارم سر میل و یه دونه به رو و 3 تا دونه به زیر. دوباره 2 تا دونه به رو دارم. این رو میخواد بیاد این سمت، پس این 3 تا رو از جلو میگیرم و این یه دونه رو از پشت. 1 2 3 و میبافم. 1 2 3 و این هم دونه رو و 2 تا دونه رو دیگه باید بافته بشه و این هم دونه حاشیه. کار به این شکل در میاد. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. خب درجه 7 دونه حاشیه رو برمیدارم و 1 2 و 3. حالا باید این دونه رو بیاد این قسمت، پس به این شکل از پشت میگیرم دونه رو و این 3 تا از جلو به این شکل میارم سر میل و دونه رو میبافم و 1 2 3. دوباره از اینجا من باید این رو بیاد این قسمت، پس این 3 تا رو از جلو میگیرم و این یه دونه از پشت به این شکل میگیرم و حالا این 3 تا رو میارم سر میل. اول این 3 تا رو میبافم، 2 و 3 و بعد این یه دونه رو. حالا میام 4 تا دونه به رو میبافم. 1 2 3 4 و 6 تا دونه به زیر. 2 3 4 5 6 و دوباره 4 تا دونه به رو. 2 3 و 4. حالا از این قسمت من باید این رو بیاد اینجا، پس این یه دونه رو از پشت به این شکل میگیرم. این 3 تا دونه رو به این حالت میارم سر میل. اول میام دونه رو میبافم و حالا 1 2 3. دوباره این قسمت این رو باید بیاد اینجا، پس اول باید این 3 تا زیر رو به این شکل از اینجا بگیرم و بعد به این حالت این یه دونه رو اینجا قرار میگیرم.
پس 1 2 و 3. اول 3 تا دونه به زیر رو میبافم، حالا یه دونه به رو و دوباره 1 2 3 تا دونه به رو و این هم دونه حاشیه. کار به این شکل در میاد. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. خب در رج 9 دونه حاشیه رو برمیدارم و 4 تا دونه به رو میبافم. 2 3 و 4. حالا میرسم به این 6 تا دونه به زیر. میام اول این 3 تا دونه دوم رو از پشت به این شکل میگیرم و بعد میام این 3 تا دونه رو، حالا میارم همه رو سر میل و به زیر میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. حالا 5 تا دونه به رو میبافم. 1 2 3 4 5. حالا 6 تا دونه به زیر میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. حالا 1 2 3 4 و 5 تا دونه به رو میبافم. دوباره میرسم به این 6 تا دونه به زیرم. اول میام این 3 تای دوم رو از پشت میگیرم به این شکل و بعد این 3 تا رو از جلو میارم سر میل و میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. و حالا 1 2 3 4 تا دونه به رو و این هم دونه حاشیه و کار به این شکل در میاد. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. خب در رج 11 دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. رج 12 که پشت کار رو باز بافتیم، رج 13 هم باز به همین ترتیب به همون شکل که دونه ها رو میبافم میبینم میبافم، پشت کار رو دوباره میبافم و بعد برمیگردم. پس من الان این رج 11 رو بهتون نشون بدم که دونه ها رو به همون شکل میبینیم میبافیم. دونه رو، این رج 11، دونه به زیر، دونه به رو، دونه به زیر، دوباره دونه به رو و دوباره دونه به زیر و دونه ها به رو. به این شکل. پس من رج 12 رو میبافم، 13 باز به همین شکل و 14 هم باز به همین ترتیب. رج 15 برمیگردم. خب من بافت رو ادامه دادم. حالا رج 15 میام دونه حاشیه رو برمیدارم و 4 تا دونه به رو میبافم. میام دوباره از این 6 تا این 3 تا رو به این شکل میگیرم، این 3 تا رو از جلو دوباره میخوام پیچ بدم. 1 2 3 4 5 و 6. دوباره 2 3 4 5 تا دونه به رو میبافم. دوباره 6 تا به زیر. 1 2 3
4 5 و 6. دوباره 1 2 3 4 و 5. حالا از این میام این سه تا رو از پشت میگیرم. دوباره میخوام پیچ بدم، پیچ 6 تایی میارم سر میل و دوباره میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. دوباره 1 2 3 4 و این دونه هاشی و این هم اکار. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. خب درجه 17 دونه حاشیه رو برمیدارم و 3 تا دونه به رو میبافم. حالا دوباره از این 4 تا این رو میخوام بره این قسمت، پس میام این 3 تای دوم رو به این شکل میگیرم و این دونه به این شکل میاد سمت چپ. 3 تا دونه به زیر رو میبافم و این یه دونه به رو. دوباره میرسم به این 4 تا. این دونه رو میخوام بیاد این قسمت، پس از پشت به این شکل میگیرم. این هم 3 تا دونه. این دونه رو میبافم و 1 2 و 3. میام 4 تا دونه به رو، 1 2 3 و 4 و 6 تا دونه به زیر، 3 4 5 و 6. حالا 4 تا دونه به رو، 1 2 3 4. حالا از این قسمت میخوام این دونه رو بیاد این سمت، پس به این شکل این 3 تا دونه رو از زیر میگیرم و این از رو. و حالا 1 2 و 3. یه دونه به رو. حالا از اینجا این دونه رو از پشت میگیرم و این 3 تا از جلو میارم سر میل. این یه دونه به رو و 1 2 و 3. و حالا 3 تا دونه به رو و این هم دونه حاشیه و کار به این حالت در میاد. پشت کار رو میبافم، دوباره برمیگردم. درجه 19 دونه حاشیه رو برمیدارم و 2 تا دونه به رو میبافم، 1 و 2. حالا این دونه رو میخواییم بریم این قسمت، میاد این 3 تا دونه رو از جلو میگیرم و این یه دونه رو از پشت میارم سر میل و دوباره 1 2 3 تا دونه به زیر و این یه دونه به رو. حالا 2 تا دونه به رو میبافم و دوباره یه دونه از این رو باید بیاد اینجا، پس این رو از پشت میگیرم و این 3 تا دونه از جلو. دوباره میارم سر میل، یه دونه به رو میبافم، 1 2 و 3. حالا 3 تا دونه به رو، 1 2 3 و 6 تا دونه به زیر، 4 5 6. دوباره 3 تا دونه به رو، 2 و 3. دوباره باید این 3 تا به این شکل میگیرم. این رو میخوام بیاد این قسمت، پس این رو به این شکل میگیرم، 1 2 و 3. این یه دونه رو میبافم، دوباره 2 تا رو. این یه رو میخوام بیاد این قسمت، پس میام این رو از پشت میگیرم و این 3 تا از جلو. حالا این یه رو میبافم
و 1 2 3. این دوتا رو و این هم دونه حاشیه و کار به این حالت در میاد. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. خب در درجه 21 دونه حاشیه رو برمیدارم و 1 دونه به رو میبافم. حالا جابجایی داریم. این 3 دونه رو از جلو و این 1 دونه رو از پشت میگیرم، میارم سر. حالا 1 2 3 و 1 دونه به رو. حالا 4 دونه به رو میبافم. 1 2 3 و 4. حالا این 1 دونه رو باید بیاد اینجا، پس از پشت دونه رو میگیرم و به این شکل میارم سر میل. 1 دونه به رو و 1 2 و 3. حالا 2 دونه به رو داریم و 6 دونه به زیر. 1 2 3 4 5 و 6. 2 دونه به رو. حالا این رو باید بیاد اینجا، پس این 3 رو از اینجا از جلو میگیرم و این 1 دونه رو از پشت میارم سر. 1 2 3 و این 1 دونه به رو. 4 دونه حالا به رو میبافم. 1 2 3 4 و این 1 دونه رو هم از پشت میگیرم و این 3 از جلو میبافم و این هم 3 دونه به زیر. این 1 دونه به رو و این هم دونه حاشیه. کار به این شکل در میاد. پشت کار رو میبافم. در درجه 23 دونه حاشیه رو برمیدارم. حالا جابجایی داریم. این 3 رو از جلو میگیرم و این دونه رو باید بیاد این قسمت. به این شکل 3 رو میارم سر میل. 1 2 و 3 و این هم دونه از رو. حالا 6 دونه به رو. 1 2 3 4 5 و 6. حالا از این قسمت میایم این 1 دونه رو میاد اینجا، پس به این شکل میگیرم، میارم سر میل. 1 دونه رو. 1 2 و 3. حالا میام این رو میاد این قسمت، پس به این شکل میگیرم، رو میاد اینجا و به این حالت این قسمت 3 زیر. 1 2 3 و این 1 دونه رو. دوباره از اینجا دونه رو از پشت این بار میگیرم، میخواد بیاد اینجا و به این شکل میارم سر میل. دونه رو و حالا 1 2 و 3. دوباره اینجا این 3 رو به این شکل میگیرم و این دونه رو به رو میارم پشت. دوباره 3 دونه به زیر و این 1 دونه به رو. دوباره 6 دونه به رو. 1 2 3 4 5 و 6. دوباره این رو میخوام بیاد این قسمت، پس میام این 3 رو از پشت میگیرم، 3 رو باید از جلو بگیرم، به این شکل میارم سر میل و به رو و حالا 1 2 و 3.
و این دونه حاشیه. کار به این شکل در میاد. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. درجه 25 دونه حاشیه رو برمیدارم و 3 تا دونه به زیر میبافم. حالا 8 تا دونه به رو. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. حالا از این 6 تا ما باید از این 6 تایی که داریم این 3 تا رو از جلو بگیرم و این 3 تا رو از پشت به این شکل بگیرم، بیارم سر میل و حالا 1 2 3 و 3 تای بعد. حالا 2 تا دونه به رو داریم. حالا میرسیم به این 6 تا. این 3 تا رو از pشت میگیرم و این 3 تا رو از جلو میارم سر میل و حالا میبافم. 1 2 3 4 5 و 6 به این شکل. حالا 8 تا دونه به رو. 2 3 4 5 6 7 8 و 3 تا دونه به زیر و این هم که دونه حاشیه. و کار به این شکل در میاد. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. خب درجه 27 28 29 30 ما همون جور که میبینیم بافت رو میبافیم. دونه به زیر. پس من این رج رو میبافم، هر دونه شکل خودش بدون هیچ گونه جابجایی. پس رج 27 28 29 و 30 ساده بافی هر دونه رو به همون شکلی که میبینم میبافم. هر دونه شکل خودش. به این شکل. پشت کار رو میبافم، میام دوباره میبافم، دوباره میرم میبافم تا رج 31 و برمیگردم. خب من بافت رو انجام دادم، الان رسیدم به رج 31. ببینید بچه ها، فقط یه چیزی بهتون بگم. این قسمت پیچ و الان این قسمت پیچ رو که داریم انجام میدیم، ساده بافی انجام میدیم، چون 6 تاییه 4 رج بافته میشه. این قسمت رو گفتم باز بهتون بگم. خب دونه حاشیه رو برمیدارم، 3 تا دونه به زیر، 8 تا دونه به رو. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. حالا از این 6 تا میام این 3 تا رو از جلو میگیرم و این 3 تا رو از پشت میارم سر و به زیر 6 تاش رو میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. 2 تا دونه به رو. باز میرسم به این 6 تا. این بار میرم این 3 تا رو دوم رو از پشت میگیرم و این 3 تا از جلو میارم سر میل و میبافم. حالا
8 تا دونه به رو و 3 تا دونه به زیر و این هم دونه حاشیه و کار به این شکل در میاد. پشت کار رو میبافم. خب در رج 33 دوباره ما میخوایم این پیچمون کامل بشه. رج 33 34 35 36 ساده بافیه. پس یعنی دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. دونه به رو، 6 تا دونه به زیرم، دو تا دونه به رو، دوباره به زیر، 6 تا دونه به زیر، دوباره به رو، و به زیر و این هم دونه حاشیه. پس این رج پشت، دوباره رج 35 و دوباره پشت انجام میدم تا بیام رج 37. خب من ساده بافیم رو انجام دادم. حالا رج 37 میام دونه حاشیه رو بر میدارم و 3 تا دونه به زیر میبافم. حالا 8 تا دونه به رو، 2 3 4 5 6 7 و 8. حالا میرسم به این 6 تا دونه. اول میام این 3 تا رو دوم رو از جلو میگیرم و این 3 تا رو از پشت میارم سر میل و میبافم. به زیر بافت رو انجام میدم. 2 تا دونه به رو، دوباره میرسم به این 6 تا دونه. میام این 3 تا رو از پشت به این شکل میگیرم و این 3 تا رو از جلو. دوباره 6 تا رو میبافم. و حالا 8 تا دونه به رو، و 3 تا دونه به زیر و این هم دونه حاشیه. کار به این شکل در میاد. پشت کار رو که بافتیم دوباره از رج 1 شروع میشه. یعنی مدل ما از 1 تا 38 رج تشکیل شده و دوباره از ابتدا یعنی از رج 1 ما باید شروع بکنیم. پس رج 38 که بافته شد دوباره از رج 1 شروع میکنیم و به همین ترتیب ادامه پیدا میکنه و این مدل زیبا رو به ما میده.